باز کردیم که ما پیش دی کار میکردیم پرکتس میکردیم اولی را باز میکنیم میبینیم که دی چیزی اول براتان باز کنیم که چی را میخوایم جور کنیم یک ایدیا پیشتان باشه درست است ما اینجا یک کمی کار کردیم در دیگه پراجکت این پراجکت را باز میکنم PHP artisan serve و ای که رن شد از اینجا من را باز میکنم that is این پراجکت است دیما به نام تودو یک کمی کار کردیم سلش تودو ای را که شما میبینین ای از چی است خب ای یک تودو اپلیکیشن واری است مو موبایل نوکیا ساده یک اپلیکیشن یک وقت می بود تودو مطلب کاری که باید کنی اوجا می گفتی که اینی کار باید کنم به اینی تاریخ رو اد میکردی باز یک ریمایندر پیشت می آمد نه قسم یک چیزی است این دیتا از دیتابیس شو میشه صحیح است اینجا سر اد تودو که کلیک میکنین شما را به این پیج میبره این را تعقیب کنین کرییت پیج صحیح شد اینجا فرضاً شما یک چیز نوشته میکنین یک تودو که ما داریم go to excite competition صحیح شد فرضاً یک description است که this is a competition between students and blah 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 ایرا که من سر سابمیت کلیک میکنم این ریکارد در دیتابیس ذخیره میشه پس ما را ریدایرکت میکنه به این پیج اینجا آمد to do go to excite competition چقدر وقت پیشی to do ثبت شده بود یک سکند پیش صحیح شد آره 5 ثانیه که تیر شد رفرش که کنین 14 ثانیه تیر شد صحیح شد آره فرضاً یکیش دیلیت میکنین فرضاً این را من دیلیت میکنم و میره در یک کنترلر دیلیت اپریشن پرفارم میشه پس ریدایرکت میشه به پیج دیلیشن انجام میشه یک قسم یک چیز میخوایم در امروز کوشش میکنیم جور کنیم صحیح است مطلب ده یک مینی پراجکت است این کارا رو که تانستین هر کاری میتونین با دیتابیس اینتراکشن است راوتینگ است راوت کنترل کردن است کنترلر جور کردن است مدل جور کردن است دیتابیس اپریشن پرفارم کردن است دیتا دیسپلی کردن است کلی کار است این کلی کارا مطلب در خرد پراجکت که میشه همین کارا شما در کلان پراجکت هم کردن میتونید صحیح است ایرا ما دیگه میمانم حالی از خود جور میکنیم در پراجکت خود ما که تال استفاده میکردیم ایرا ما اگزیت میکنم پراجکت ما اینجاست web programming mail laravel project ایرا باز میکنیم cmd and I'll write php artisan serve صحیح شد حالی اگر ما بیایم اینجا و با مو پورت نمبر برم 8000 این پراجکتی است که ما پیج دو کار کرده بودیم صحیح است ایرا ما در سبلایم باز میکنم تا که کارهایی که تاله شده است ایرا ببینیم چی کارهای تاله کردیم کنترلر و پیجا و راوتا که وجود دارن ای already اوپن پراجکت است ایرا ما بسته میکنم اوپن فولدر و پس میرم در مو دایرکتری خود سلام وب پروگرامینگ and mail این دایرکتری پراجکت ماست صحیح شد این کارهایی که تاله شده است مطلب کدام ویو ما داریم در ریسورسز اگر بریم در ویوز اگر بریم تاله ما ویو داریم about contact welcome در پیجز اگر بیایم این دو تا پیج اینجا هستند صحیح شد و اگر در راوتس بریم راوتایی که ما منیج کردیم در web.api یک روت راوت منیج است توسط کلوزر about راوت منیج است توسط کلوزر و یک ریسورس کنترلر هم جور کردیم به نام of pages controller صحیح است و اگر در دیتابیس بریم در مایگریشن حالا ما دو مایگریشن داریم یک استودنت تیبل است یک پیجز تیبل است درست است اگر در مدل بریم در اپس بیاین دو مدل داریم یکیش دیفالت مدلش است students مدل and pages مدل اگر در کنترلر بریم ما در کنترلرز یک کنترلر داریم پیجز کنترلر و دیگهش بیلت این کنترلر است درست است استاتس حال پراجکت حالی
کل چیزا رو ما ایگنور میکنیم از سر. کارهایی که هستن او را کار نداریم. قسمی که اوجا پیش اکسس کردم ما میگم بعد از این کارهایی که هستن اینجا هستن، من که اینجا نوشته کنم تو دو، این تو دو را برای ما اکسس کنه. این یک در بخش پراجکت در پیجای تو دو بره. این پیجا را می قسم کنترلر راوتر را می قسم میمانیم، نو جور میکنیم. صحیح است. ولی ما برای این باید که در پراجکت خود یک تو دو فولدر داشته باشم، تو دو راوت منیج کنم تا که تو دو پیجا را در داخل سیو کرده بتانم. از این خاطر ما اولا میایم در راوتس و یک تاپیک بلید تانم شاید مانده بود با نام لیاوتس که لیاوت چطور استفاده میکنیم. کامن کد که بین مختلف پیجا باشه، قسمی که منیو، هدر، فوتر به هر پیج جدا جدا نشه، لیاوت باشه و ما امور اکستند کرده بتانیم. او را امروز میبینیم. ما اولا میایم با ویوز خود و اینجا یک فولدر را میسازم، نیو فولدر. برای ما میگم که تو دو، مطلب کل پیجای تو دو اپلیکیشن ما در بین فولدر باشه. صحیح است. حالا یک پیجش هم میسازم، رایت کلیک در بین تو دو، نیو فایل. اینجا نیو فایل گرفتم و اینجا فرضاً این فایل خودم ما سیو میکنم. درست است. این را ببینین دایرکتلی دمو تو دو فولدر رفت در ویوز. فرضاً ما برش میگم که index.blade.php. صحیح است. حالا اینجا ما یک ویو HTML کد و چیزا را میگیرم. به خاطر از این ما یک بیسیک HTML تگ میگیرم و در بخش هد و بادیش اینجا یک کمی چیزا را استفاده میکنیم. فرضاً ما از یک کمی بیلتن کنترلر استفاده میکنم، بیلتن کنترلر بوتسترپ استفاده میکنم. درست است. وقتی ما زیاد در این چیزا دیر نشه، ما اولا بوتسترپ سی دی نمیگیرم و در بوتس واچ هم میریم، از اینجا کد میگیریم و در بوتسترپ سی دی از یک وبسایت سی دی نشم میگیرم. فرضاً ما در این وبسایت آمده پایین سی دی بوتسترپ میگیرم. that is this. ایرا میفهمین نه؟ چی میکنم که نمیفهمه؟ یک دو سه. خب ما میخوایم در این پیج خود که نو جور کردیم از کلاس های بوتسترپ استفاده کنم از تا که پیج ما ریسپانسیو باشه. بوتسترپ تیار جور کلاس ها دارن به خاطر دیزاین، به خاطر ریسپانسیونس. از او که استفاده میکنم ما باید که یا فایل بوتسترپ را دانلود کرده به این پیج خود لینک کنم یا از سی دی نش استفاده کنم. سی دی یعنی که ما فایل دانلود نمیکنم، آنلاین فایلی که وجود دارد در یک چی، در یک سرور، ای از او فایل بوتسترپ استفاده کنه. این را ما توسط CDN کنتنت دلیوری نتورک ما میکنیم. مطلب این آنلاین لینک های بوتسترپ CSS فایل و بوتسترپ جاوا اسکریپت فایل هستن. صحیح است. این را ما CDN میگیم. حالا ما که یک بوتسترپ فایل یک CSS HTML فایل با پیج خود لینک میکنین، نورمالی لینک تگ، اسکریپت تگ چیزا رو نوشته میکنین از جاوا اسکریپت و وب دیزاینینگ که یاد گرفتین. یا طریقه دومیشی است که اگر آنلاین استفاده میکنین تا که منولی CSS و جاوا اسکریپتش رو دانلود نکنین، آنلاینی بره امو فایل ها استفاده کنه تا که باز کلاس های بوتسترپ که نوشته میکنین و شناسایی شوه. باز من قسم CDN کاپی پیست میکنم. نه، CDN عموما لایتر میباشن به خاطر از اینکه یا ما که وقتی که یک وبسایت لود میکنیم او اکثر وبسایت ها از سیرینا استفاده کردن بوتسترپ و جاوا اسکریپت آنلاین استفاده میکنن، او الریدی در کیشه براوزر میباشن. از این خاطری باز بار به سرور اگر شما منوال میکنین باز بار به سرور میره از اونجا مو منوال تانه میگیره. آنلاین که باشه او الریدی که یک بار گرفته سمور استفاده میکنه. این فایدهش است که باز تیز میشه. صحیح است. خب کس میگفت ما اینجا چی کردم؟ فقط در هد سکشنش یک لینک تابه گرفت و میره ببینین bootstrap.min.css. مطلب یک آنلاین bootstrap URL است، یم jQuery است و یم bootstrap.min.js. مطلب سه لینک ها را گرفتیم، دویش از bootstrap هستن یکیش از jQuery، تا که بتانیم آلیده پیج یک دیزاین که میکنیم یک ریسپانسیو دیزاین توسط کد bootstrap استفاده کنیم. درس صحیح است. این را من سیو میکنم. آلی این bootstrap لینک ها و HTML and head and body and title ایره ما در هر پیج کار دارم. فرضاً اگه اینجا ما برای تو دو اپلیکیشن خود پیج دوم میسازم، یک پیج اینجا ساختم نه index.blade. فرضاً اون پیج دومش که بود برای create
اوجا ما همه قسم سیدین لینک ها و HTML تگا را باید بسازم. برای ما یک نو فایل میکنم، فرضاً این را سیو میکنم با نام create.blade.php. صحیح شد. حالا ما باز مجبور هستم که اینجا نوشته کنم که HTML اینی چیزا و بعداً فرضاً امو قسم سیدین لینک ها را در اینجا پرتم. صحیح است. فرضاً باز اگه هیدر فوتر هم می داشت بعد از بادی داخلش اگه مینیو کامن می بود در کلشان یک نوع مینیو در کل پیجا باید تکراری بیاین. بازی خوب پرکتس نیست. خوب پرکتس نیست نه. به خاطر از ما چی میکنیم؟ ما میگیم که این کامن کد است. این لینک ها باید در هر پیج باشن. اگه هیدر داره مینیو داره او باید در هر پیج باشه. اگه فوتر داره او باید در هر پیج باشه. کامن کد باز ما در هر پیج تکراری نمیاریم. باز ما چی میکنیم؟ او را در یک کامن فایل میمانیم و او کامن فایل باز ما اکستند میکنیم. یعنی امیر تالی همه قسم ببینید. فرضاً دیگه پیج ما جور کردم نه create.blade.php. حالا در بادی ایجا در تایتلش ما یک میمانم که فرضاً create to do. صحیح است. و ایجا در بادیش فرضاً ما یک دیو میگیرم و برای ما یک کلاس میتونم، کلاس کنتینر. صحیح شد. و در بین کنتینر فرضاً ما یک دیو میگیرم و اینجا یک کلاس میگیرم رو. به خاطر از این کار اد کردیم. کنتینر کلاس دو بوتسترپ دیفاین است، رو کلاس دو جا دیفاین است. هر کلاس بوتسترپ که من استفاده میکنم دو لینک already دیفاین است. سیدین لینک به خاطر از گرفتم. صحیح است. فرضاً من اینجا نوشته میکنم که this is another div and I'll give it a class. یک grid class برش میتونم. grid class ها رو خواندین نه در بوتسترپ؟ گرید سیستم تا که ریسپانسیو شود پیج خورد کالان میشه و خود اجست کنه. فرضاً ما برش میگیرم که call/lg/6 و اینجا ما میگیرم که یک h3 تگ باشه و این بریم بگویم که this is فرضاً ما میگم که create a to do. چه شد؟ این سیو میکنم. امی کار ما دو پیج دیگه خودم کار دارم. امی رو کاپی میکنم و در کنترل Z کنترل C سیو و در اندکس پیج خود در بادی ما همه قسم کار دارم. فرضاً فقط اینجا میگم که to do list و در تایتلش میگم که to do list. صحیح شد؟ سیو میکنم. چی شد؟ خیر کود سنتکس که متوجه باشین یا که اسپرینگ هستن هر چه قسم که شد خیر. صحیح شد؟ حالی دو پیج جور کردم منی. حالی من میتونم که بیایم این پیج را در وبسایت خود اکسس کنم. نمیتونم به خاطر که راوتش منیج نیست. باز ما باید چی کنم؟ اینجا در راوتس رفته where are the routes اینجا در web.php اینجا ما برایش یک راوت کریت کنم. فرضاً ما توسط کلوزر منیج میکنم بعداً باز ریسورس کنترلر و ریسورس راوت برای کلیک میکنیم در کلاس پیش که خواندیم تا که خودش جور کنه برای ما. یادتان است؟ حالا ما یک نورمال راوت اینجا منیج میکنم فقط تا که لیاوت ببینین. کاری اصل پروژکت ما رو بادی میکنیم. صحیح است؟ فرضاً من میگم که یک get route اگه باشه با نام to do. یک نفر اگه to do را میخواد اکسس کنه باید چی را برش کنی؟ یک فانکشن بگیری. قسمی که گفتیم این را توسط فقط چی منیج میکنیم؟ کلوزر و کنترلر روانش نمیکنیم. و اینجا ما برش میگم که باید یک ویو ریترن کنی. او ویو ما کی است؟ در to do فولدر است. to do dot نامش کی است؟ index است. صحیح شد؟ اویش که نگیری من میشناسم. اگر میگیری هم گپی نیست. حالا اگر فرضاً من را ریفرش میکنم به او پیج میره. اینجا ببین در تایتل چی است؟ to do list. در بادیش در h3 to do list آمد و چون در کنتینر گرفتیم lg کالسپیر اجازه دادیم یک کمی در بغل آمد. مطلبی از خاطر از این قسم معلوم میشه که اثری بوتسترپ از کلاس های بوتسترپ استفاده کردیم. صحیح است؟ حالا فرضاً اگر ما او دیگه اکسس میکنم ما میگم که to do slash نامش چی بود؟ فرضاً create. حالا اکسس نمیشه به خاطر که راوتش منیج نیست. اما قسم راوت ما منیج میکنیم. فرضاً من را کاپی میکنم و اینجا پیست میکنم. حالا میگم اگه یک نفر to do slash create route اکسس میکنه توسط get request مطلب the URL get request مطلب the URL then این باید برش یک
ویو ریترن کنه که نام ویو است to do dot مطلب در to do فولدر رفته create to do dot create ایمانا میده مطلب این create پیج ما کی است در resources فولدر در داخل to do است to do dot create مطلب در to do فولدر رفته create dot plate dot php را برای من ریترن کنه حالا را سیو کنیم حالا اگر من را رفرش میکنم همو پیج ریترن میشه در تایتلش ببینید چی است create to do این میگه create to do در h1 در بادیش گرفتیم یک قسم چند تا پیجا گپی لیاوت دی چی است این جگه شما در ایندکس پیج ببینین هم کامن کد است معمولا اگر در کریت پیج میبینین هم کامن کد است فقط تفاوتش در چی است که تایتل چیزا فرق میکنه و اینجا در h3 تگ این چیزش فرق میکنه دیگه کل کد سیم است چرا دوپلیکیتد کد باشه نباید باشه همین قسم اگر یک وبسایت منیو باشه منیو در کل پیجا هم یک قسم یک دیزاین یک نوشته یک لینک می باشه باز اگر فرضاً تغییر میارین در یک پیج که بیارین باز مجبور هستین در دیگه پیج رفته در منیو از او تغییر بیارین در دیگه پیج رفته در منیو از او تغییر بیارین مثلا هدر فوتر نیویگیشن بارا این چیزا اکثرا کامن می باشن یک بخش وبسایت تغییر میکنه در بادیش کی است دیگهش سیم می باشه به خاطر از او باز ما لیاوت فایل کرییت میکنیم چی میکنیم لیاوت که کامن کد اوجا باریم و فقط بخشایی که تغییر میکنن او را در پیجا تغییر بدیم او را چطور میکنم شما دایرکت هم انداخته میتونین مگم خوب پرکتیسی است که من اینجا برایش یک فولدر کریت کنم در ویوس آمده یک نیو فولدر میگیرم فرضاً من برای نام میتونم که لیاوتس صحیح شد انتر اینجا ببینین لیاوتس فولدر کریت شد در داخل از این من یک پیج جور میکنم نیو فایل سیو و من برایش یک نام میتونم فرضاً من برایش نام میتونم to do layout من میگم dot blade dot php to do layout صحیح شد حالا من میگم کل کامن کد ما در اینجا باشه و دیگه پیجا فقط بخشایی که تغییر میکنه اون رو داشته باشه حالا کد یا از این صفحه بگیرین یا از این صفحه کنترل A کنترل C صحیح شد و اینجا پیستش کنین صحیح شد این را سیو کنین حالا این لیاوت پیج است نه این در هر پیج یک قسم نمی باشه این تغییر میکنه باز من میگم که وقتی که یک نفر این لیاوت استفاده کنه میکنه این تایتل برش روان کنه for that I create a yield field that is dollar of not dollar at the rate چون blade syntax است blade syntax at the rate میکنه yield نام برش میتونم فرضاً من میگم که page title صحیح شد دیگه کدام بخشش تغییر میکنه فرضاً میگم که اینی بخشش تغییر میکنه با خاطر از این من اینجا یک سکشن کریت میکنم dollar of not dollar at the rate section and I'll give it a name فرضاً میگم که page body با این سکشن که جور شد این سکشن پس در کجا نشان بده در می جایی که جور است شو صحیح شد این حالی من سیو کردم حالی در پیجایی که این کود است در create.blade این کلش من دیلیت میکنم با خاطر که این کود در کجا است حالی در لیاوت پیج است حالی ما گم که این پیج ما او لیاوت ما را اکستند میکنه یعنی او کود استفاده میکنه باز با خاطرش من چی میکنم at the rate extends چی را اکستند میکنه اینجا پاتش بدیم این پیج اکستند میکنه to do layout .blade.php اگر میتونم درست اگر نی میشناسه حالی این to do layout در کجاست در یک فولدر است نه فولدر با نام layout از این خاطر در شروعش من میگم که در layout فولدر رفته layout dot to do layout پیج اکستند کن این که او را اکستند میکنه این را ببینید من سیو میکنم و این را مالی create پیج است نه این را حالی من ریفرش میکنم این از من چی میخواه؟ اول خوی میگه که لیاوت این پیج یافت نشد به خاطر که فولدر به نام لیاوتس است لیاوت نیست لیاوتس فولدر چیه؟ نه دات که شد مطلب در داخل فولدر بره وی را سیو کنین let me try it again ریفرش کنین رفت مگم خالی به خاطر چی؟ به خاطر اینکه که من گفتم که تو the layouts folder رفته to do.layout extend کو the layouts folder رفت to do.layout extend کرد داخل از این html head body است مگم کدام متن نیست متنی ازش میخواه میگه اول پیج تایتل بریم بعد ببینین پیج تایتلش هم نامد
دیگه در بادی چیزی که سورم بریم روان کو آل ما در این پیج آمده او سکشن هایی که او خواسته است از اینجا ما روان میکنم. چطور؟ سکشن هم میگیرم at the rate سکشن و برای چی میتونم؟ اینجا این یلد فیلد ما چی را داشت؟ چی شد؟ نام از یلد فیلد ما چی بود؟ پیج تایتل. مطلب کسی که ای را آل اکستند میکنه باید تایتل را روان کنه. مطلب نامی او سکشن ما بود پیج تایتل. ولیو که برش روان میکنین کاما اینجا برش نوشته کنین. فرضاً من نوشته میکنم create to do. That's it. صحیح شد؟ این را سیو کنین. ولی از اینجا آمده این را ریفرش کنین. چی میگه؟ create to do. با این سنتکس اگر شما میکنین وقتی که در لیاوت تان ییلد سکشن کریت کردین بازی فرمت فالو میکنین که در سکشن پارامیتر اولش نامی و سکشن چی را که میخوای روان کنه برای کدام ولیو روان میکنی او. اگر فرضاً این قسم یک سکشن کریت کردین باز دیگه میتونه کلان کد باشه، متن باشه، هر چیز باشه، عکس باشه، تگا باشن. باز ما به خاطرش یک قسمی سنتکس رو فالو میکنیم که $@ سکشن. نام سکشنی که میخوایم دیفاین کنیم چی بود؟ پیج بادی. و این سکشن اینجا اند میکنیم اند سکشن. در داخلش هر چی که نوشته میکنین در جایی که او سکشن رو گرفتیم بس با جای از او میایم. فرضاً من اینجا یک چیز نوشته میکنم در h3 تگ. یک h3 تگ میگیرم و در بینش نوشته میکنم to do create to do here. Save it and refresh it. شد؟ حالا در این پیج دیگه من اندکس ما ضرورت به ذکر ندارم نی کلش دیلیت میکنیم فقط او لیاوت ایج اکستند میکنیم that is @ this extends. what does it extend? layouts dot to do layout. صحیح شد؟ to do layout که اکستند میکنه اوجا بخشا داره. yes to do layout صحیح بود نه؟ layouts اینجا که هست yes to do layout. صحیح شد داره؟ آره فرضاً همون قسم دو سکشن ها را برش میتونم همین را که کاپی کنیم اینجا پیست کنیم فقط ولیوهایش تغییر میدیم. اینجا پیج تایتل ما چی است؟ to do list است و اینجا فرضاً ما میگم که to do list is here. Save and now access that page. اون پیج که ما اکسس میکنیم چی میگه؟ to do list is here. اینجا ببینین کد ما چقدر پاک شد. در هر پیج ما او چیزا را نوشته نمیکنیم لینکا و منیو و هدر و فوتر. اونجا فقط در لیاوت تغییر میارم. او تغییر هم برزی اپلای میشه هم برزی که کامن باشه. دیگه که کامن نباشه مخصوص برزی پیج باشه او را در می پیج نوشته میکنیم. در این سکشنش یا دیگه سکشن ها رو بگیرین 4 سکشن 5 سکشن هر چقدر سکشن ها بگیرین یو کن. یا میگیم بلید لیاوت تمپلیت. درست است؟ حالی کاری اصلی ما اینجا اگر شما او اپلیکیشن دیده باشین تو دو لیست که بودنی اینجا یک لیست بود که اونجا تو دو را ما نشان میدادیم. درست است؟ مطلب یک لیست که بود که تایتلش می آمد و وقتش می آمد و دیلیت بٹن داشت. او را اینجا جور میکنیم. او بیسیکلی یک HTML فرم است. HTML فرم شما اینجا جور کنین. لیست است. li تگ، ul تگ و از کلاس ها و CSS استفاده کنین. به خاطر از این من تیار یک چه میگیرم شما میتونین او را از خودم جور کنین. صحیح است؟ فرضاً ما یکی از بوتسواچ یک آنلاین پلتفرم است. اکثر بیلت اند کنترل HTML CSS جاوا اسکریپت براتون میده. اگر نمیخواین وقتتان سر ازی ضایع شود ریدی مید بگیرین. اینا ببینین منیوها و هر چیز که بٹنا و همه چیزای اینجا تیار هستن فقط بگیرین و اوجا پرتین. بوتسترپ لایبرری که لینک باشه همون قسمی استفاده میشه. تیار جور. صحیح است؟ ولی ما وقت سر HTML ضایع نمیکنیم از اینجا تیار کنترل میگیریم. فرما و چیزا را از اینجا میگیریم. او چیزا که ما براتون اونجا نشان دادم او قسم یک لیست گروپ بود که اینجا براتون تو دو عنوان نشان میداد و اینجا تاریخش و بٹنش. ما از اینجا تیاری اگر ببینید این چیز نیست فقط UL تگ است و از چند تا کلاس های بوتسترپ استفاده کرده ایرا جور کرده است. ما ایرا تیار میبرم و اینجا
پیستش میکنم. زیاد پلتفرم های دیگه هم هستن، تنها این نیست. صحیح شد. حالا را سیو کنین. مطلب را کجا انداختم؟ اندکس پیج. سیکشن و چیزایشان از لیاوت میگیره، امو در بخش بادیش میایه. مطلبی که مثلی است که می را انداخته در اینجا در بین دیو انداختیم. یک قسم است. صحیح است. حالا اگر فرضاً بیایم و او پیج سیو کردیم، این پروژکت خودم ما ریفرش کنیم، این پیج خودم اگزکت استایل اینجا آمد. صحیح شد. حالا دی ما فرضاً اگر بخواین تغییر تبدیل بیاریم، you can make it like یک لیست باشه و دیگه لیست را پاک میکنم، لیست ایتم را. حالا این لیست را باز من از دیتابیس میگیرم. صحیح شد. مطلب تالی بخش HTMLش است. صحیح است. دوم کار، دوم پیج که ما اینجا داشتیم با نام create، اینجا ما چی داشتیم که یک، خب بعد از اینجا من میگم که یک بٹن باشه که مرا به او پیج ببره. هر وقت توسط URL ما نمیریم، نه باز اینجا من یک بٹن برای جور میکنم. for that من یک کار چرا نمیکنم که حالی اگر دمی سیکشن اد کنم بسیار در نزدیک می. خب خیر، حالی دیزاین شما چی میکنیم؟ شما باز دیزاینش خودش هم جور کرده میتونید. صحیح است. ما اینجا یک بٹن تگ میگیرم و یا اگر یک کمی چیش کنید انکر تگ میگیرم، اچرفش باز بعدن گپ میزنیم، حال خالی باشه و دی من نوشته میکنم فرضاً create to do. صحیح است. و برای یک کمی استایل بٹن هم میتونم، از این خاطر از کلاس های بوتسترپ استفاده میکنم. کلاس btn primary save and refresh. یک قسم یک بٹن جور شد. یک کمی بریک لاین کار دارم. ریفرش یک بریک لاین نگرفت، دو بریک لاین یک کمی فاصله شاید بده. صحیح شد. چی میگه؟ create to do. حالا ما میگم سرزی که من کلیک میکنم مرا به او پیج ببره، پیجی که برای کرییت جور کردیم. برای ما URLش چطور منیج کرده بودیم؟ to do slash create. مطلب در URL که ما نوشته کنیم to do slash create، ما را کجا میبره؟ به او پیج. refresh and click on it. now این دو بار آمد to do slash create، به خاطر که یک to do already اینجا است. باز من اینجا تنها یک قسمی میکنم یا پیشش یک سلش میکنم. حالا شما پس برین و این را ریفرش کنین، سریزی کلیک کنین، این ما را به این پیج میاره to do slash create. صحیح شد. حالا در این پیج میگم که همون قسم یک فارم باشه، تایتل to do، body to do، بٹن، این چیزها را من اونجا انسرت کرده بودم. این پیج ما کی است؟ این پیج ماست. در سکشنش ما یک عنوان دادیم create to do، بعد از این فارم میگیرم. کار HTML است، درست است. حالا از اینجا ما باز با بوت سواچ میایم و یک فارم تیار جور میگیرم. از اینجا این فارم است، این کل فارم، کد فارم اینجا من کپی کرده اونجا میبرم. از شروع کدام تگ اگر ازتان مان بازی گردواد میشه. copy and come here paste it here. این همون قسم مکمل فارم میاره اگر فکرتان باشه، به خاطر که کل کدش رو کپی کردم. ریفرش کامپلیت فارم آمدنی. حالا من فقط دو چیز از این فارم کار دارم، یک بٹن کار دارم، یک تکستوریا را کار دارم و یک تکست فیلد را کار دارم. دیگه ایش پاک میکنیم. صحیح است. این بٹن میمانیم و پیش از بٹن این فیلد سیتی که است این را کلش است سلکت میکنیم، پاک میکنیم تا با تکستوریا. تکستوریا را که دیدین بریم بگوین، این اینجا است تکستوریا. این دیو کامپلیتلی پاک میکنیم. صحیح شد. یک بٹن شد، یک تکستوریا. پیش از تکستوریا این چیزهایی که هستن یا ما کار نداریم، پاسورد فیلدش هم نباشه. ایمیل باز جور میکنیم و پیش از ایمیل این چیزها را ما کالش پاک میکنیم. حالا ببینید save and refresh دو بخش ما. صحیح شد. حالا من این نامه و چیزایش تغییر میتونم. این متن که زیرش میایه ایران پاک میکنم و این پلس هولدرش هم پاک میکنیم. آیدیش هم حالا ما کار نداریم، یک کمی خرد شود. صحیح شد. تایپش از بجای ایمیل ما تکست میمانم و فار خو ایران من میگم که to do title و ایران من میگم to do body. صحیح شد. برای این نمبر آف 5
and I don't need the ID. این چیزای شما کارالی نداریم. submit باشه and I'll make it submit success تا که رنگش تغییر کنه، آبی نباشه سبز باشه. جور شد. that's it. حالا اینجا یک بटन بگیرم که پس مرا به پیج برده بتانم، قسمی که اوجا گرفته بودم. من میتونم که امی بटन از اینجا کپی کنم و در اینجا پیش از فارم خود پیستش کنم و رزی من بگویم که back to do یک چیزی شد. صحیح شد. این رو حالی رفرش کنین، این بک بटन. حالی میگم سرزی که من کلیک کنم مرا پس به او پیج ببره. لینکش ما باید تغییر کنم. پس کجا مرا ببره؟ با یک لینک /to_do. به خاطر که اوجا ما چی را منیج کردیم؟ to do راوت منیج کردیم. در URL که /to_do بیایم، این را رفرش میکنم. سرزی که من کلیک میکنم مرا به این پیج میبره. سرزی که من کلیک میکنم مرا به او پیج. گاره HTML پارت ما شد. فارم هم جور شد. در این فارم انتری میکنیم و این لیست هم جور شد. در این لیست در دیتابیس که انتر شد، باز در اینجا نشانش میتیم. دیلیت بटन باز داخل گپ میزنیم. حالا گپ اصلی به خاطر که ما دیتابیس ریلیتد اپریشن ها و این دیگه گپ این راوتر را که ما منیج کردیم this is not a good way. حالا در اینجا آمدم پس این راوتر را دیلیت میکنم. این فقط به خاطر لیاوت گرفتن براتون نشان میدم. به خاطر که ما باید ریسورس راوت کرییت کنیم. دیتابیس ریلیتد اکتیویتی هستن. این راوتر را باید خودش برای ما جور کنه. ما جورش نمیکنیم. صحیح شد. از این خاطر رو پس پاک کردم. حالا این راوتر ما کار نمیکنن. تایش به خاطر که نیو پیج میشناسن، این پیج میشناسن. فقط پیجا را جور کردیم. حالا ما باید یک کنترلر داشته باشم و یک راوت داشته باشم، ریسورس راوت، ریسورس کنترلر که کل اپریشن های دیتابیس ریلیتد با راوتش به ما بگیره. برای کرییت کردن تو دو، برای دیلیت کردن تو دو، برای ادیت کردن تو دو، برای شو کردن، برای اپدیت کردن، این کل راوتر رو باید خودش برای ما جنریت کنه. for that I have to create a resource controller. به خاطر که ما که راوتر رو منیج میکنیم توسط کنترلرش، نه توسط کلوزر راوت. فقط یک طریقش است. رفت آمد یاد نیست. خب چی گفتیم که یک ریسورس راوت جور میکنیم. ریسورس راوت که جور میکنیم، ما اینجا در پراجکت آمده، این پراجکت ما سیره در CMD باز میکنم. CMD صحیح شد. اینجا ما میخوایم یک ریسورس راوت جور، ریسورس کنترلر اول جور کنم. ریسورس کنترلر که جور میکنیم PHP artisan make کنترلر و بعدا نام کنترلر سپلش کمی متوجه باشید. طی شد. نام کنترلر فرضاً میگم که برای تو دو است و برایش میگم که تو دو کنترلر، تو دو کنترلر. صحیح شد. این نورمال کنترلر را جور میکنه. اگر میخوایم که یک ریسورس کنترلر باشه تا برای کل کرود اپریشن ها از خود متدات تیار دی باشه، ما جور نکنیم. then we have to write it like double dash بود یا single dash resource hit enter. یک کنترلر جور شد. حالا بیاین در پراجکت تان در دایرکتری کنترلر را بیاین اینجا تو دو کنترلر جور شد. سر از کلیک کنین. نه برای ایندکس پیجش داره، برای کرییت پیج داره، برای استور در دیتابیس که ذخیره میکنیم، شو سرچ که میکنیم، ادیت یک ریکارد میکنیم، اپدیت هم با همین ترتیب، اند دستروی دیلیت که میکنیم. برای کل کرود اپریشن ها تیار فانکشن ها جور شدن. حالا که نه به اون وزه مرا یا اوزا به مرازا یا کارو که خالی. حالا چی میخوایم؟ برای متدا، برای فانکشن ها راوت ها منیج نیستن. ما باید چی داشته باشیم؟ یک ریسورس راوت داشته باشیم. for that I have to come to the web. قسمی که پیش ما یک ریسورس راوت جور کردیم، اما قسم جور میکنیم برای اینکه وقتی ما را نگیره ما این قسم میکنم. این راوت ها به خاطر چی هستن؟ تو دو. مطلب کل اپریشن های تو دو را منیج کنه. و کدام کنترلر را منیج میکنه؟ تو دو نامی کنترلر ما. تو دو کنترلر. صحیح شد. that's it. این را سیو کنین و آلی بیاین راوت لیست تانه ببینین. یا اینجا متوجه باشید یا چی مانده؟ خب یس کنترلر صحیح شد. صحیح شد. آلی سیو کنین و اینجا راوت لیست تانه ببینین. هر راوت ریکوست ما با امو متد مشخص، فانکشن مشخص دو کنترلر تیار مپ شده است. فرضاً اگر ما بگم PHP
artisan route colon list. اینا ببینین گپی او راوتای پیش هستن او را گپ نمیزنیم در تو دو بیاین. و علیکم السلام. خب میایم قسمی که گفتیم تو دو راوت لیست را ببینین. میگه وقتی که یک نفر تو دو راوت توسط گیت ریکوست مطلب دیوارل اکسس میکنه ای تو دو دات اندکس پیج برش ریترن میکنه متد و او در کجاست؟ در تو دو کنترلر اندکس. با همین ترتیب هر راوتی دیگه برای کرییت برای هر یکیش تیار جور شده است. ولی فقط ما باید چی کنیم؟ این راوت ها را استفاده کنیم. یعنی پیش راوت کار نمیکرد نه که اگر من اینجا می آمدم اینجا و اینجا تو دو را نوشته میکردم پیشی ایرر داد به خاطر که او راوت ها را ما دیلیت کردیم. ولی اگر میکنم این ایرر برای ما نمیده. ما را کجا میبره؟ ما را میبره در او کنترلر در یک متد. کدام متد؟ از این لیست شما دیده میتونین. اگر ما تو دو را اکسس میکنیم توسط URL ما را در تو دو کنترلر در متد اندکس میبره و اون متد اندکس حال خالی است. از این خاطر خالی میگه. مطلب ما باید بریم در تو دو کنترلر در متد اندکس خودی خالی است. از این جهت ما میتونیم یا پیج ریترن کنیم یا هر چیزی دیگه. فرضاً اگر مو پیج حال ما ریترن میکنم I have to say return آواز کجا میره؟ view ای باید view باشه. view صحیح شد؟ نام ویو ما چی است؟ اندکس است. در کجا است؟ در تو دو فولدر است. تو دو دات اندکس. that's it. سیو کنین. حالا فرضاً ای را ریفرش کنین. همون پیج آمد. حالا من کی بٹن میزنم کرییت تو دو. این ما را کجا میبره؟ مطلب یک راوت کرییت میشه تو دو سلش کرییت. این راوت شما ببینین چطور منیج کردن توسط ریسورس. میگه اگر شما میگین to do slash create اگر این راوت تان باشه باز شما را میبره در to do dot create مطلب در to do controller در create method شما را میبره و اگر ما بیایم در to do controller در create method خالی است. اینجا ما میگم که اینجا برای ما او پیج دیگه را ریترن کنه. so I have to return the view. نام ویو ما که از create است مگه مو در کجاست؟ to do در to do فولدر رفته dot create dot play dot php را باید بگیره. Now get back, refresh, go to do, create to do اینجا میاره. ولی در این بٹن ما یک لینک داده بودیم backslash to do. مطلب این اتوماتیکلی در URL ما to do را کرییت میکنه. او ما را در اندکس میبره. او را already ما مینیج کردیم که همون پیج بادی. هر جایی که در URL علی لینک میایه با همین فانکشن ریفر میشه و فانکشن او را ویو ریترن میکنه. خود متد این ریسورسز کنترلر که است برای کرود اپریشن ها ما کرییت میکنیم. insert update delete show destroy بریزیا. باز اگر دیگه بودن خودت یک کنترلر پیجز که ما گرفتیم و یا یک کنترلر دیگه را بگیرید توسط یوزو منیج کنین. درست است؟ یا در امی کنترلر تان پایین دیگه فانکشن ها را بگیرین که شما را منع نمیکنه. منتها وقتی که ریسورس کنترلر کرییت میکنین برای کرود اپریشن ها به خاطر دیتابیس insert update delete خود فانکشن جور میکنه و ریسورس راوت که کرییت میکنین او به خاطر او فانکشن ها خودش راوت جور میکنه تا که کار ما کمی آسان شه. وگرنه هر وقت یک اضافی را شما خودتان کرییت کرده میتونید. صحیح است؟ تا اینجا فهمیدین؟ حالا گپ اصلی. اول من میگم که انسرت کنم یک ریکارد از اینجا. درست است؟ باز ما باید از اینجا دیتا را گرفته در دیتابیس خود انسرت کنم. اگر ما در دیتابیس بیاییم localhost and make it phpMyAdmin این چی را با کدام دیتابیس کانکت کردیم؟ یا let me check it. او را ما در env فولدر نام دیتابیس دادیم. fifth sim laravel project. صحیح است؟ این دیتابیس حالا من اینجا میبینم که در کدام تیبل هست. سوری fifth mail lara project ای دیتابیس ماست. اینجا یک پیجز تیبل است یک students تیبل است. حالا برای خاطر to do یک تیبل هم میخوایم جور کنم. او تیبل که ما جور میکنیم توسط مایگریشن و باز برای زو مایگریشن یک مدل جور میکنیم. دل خودتان اول مدل جور میکنین نه مایگریشن.
ما تیبل می باشه که باز برش ما مدل میکنیم. این رقم میگیریم درست است، اون رقم میگیریم درست است. مگم طریقه آسانش که ما براتون گفته بودم که مایگریشن و مدل یک وقت جور شوه، امور استفاده میکنیم. حالا میایم در اینجا این CMD پروژکت ماست. اینجا میخوایم که یک مدل هم جور شوه و امرایش مایگریشن هم جور شوه. صحیح است. با چی میکردیم ما؟ PHP آرتیسن مک مدل جور میکردیم، برش یک نام میدادیم. فرضاً ما برش نام میتونم تو دو و قسمی که گفتیم by the naming convention کلاس خو ایله وس نیم شو. ما قسمی که گفتم میخوایم یک مدل جور کنم و بعدن مایگریشنش هم. مدل که جور میکردیم لاراول نمینگ کنونشن میگه که مدل سینگولر باشه، تیبل پلورال باشه. از این خاطر اگه ما این رفتانا تو دو بانم با اینا مدل جور میشه و ما تیبلی که با جور میشه با نام تو دوز جور میشه. صحیح است. تا اینجا فقط مدل جور میشه. اگه بخوایم که با این مدل مایگریشنش هم خود به خود جور شود داش ام میتیم یا دبل داش مایگریشن میتیم. هر دویش کار میکنه. صحیح است. این اگه ما درست نوشته کدا با شما انتر کنم، این ببینید دو چیز جور شد. یک مدل created successfully با می to do نام یک مدل جور شد. in created migration create to do's table با نام to do's table create to do's table یک migration هم جور شد. این اگه شما بیاین و از اینجا ببینین دمی تیبل دیجا تال تیبل نامده است. شما باید برین در سبلایم تکستان و در مدل ها رفته این to do مدل جور شد و در مایگریشن ها رفته این مایگریشن پیش نبود. ببینید create to do's table این مایگریشن جور شد. حالا اینجا سکیمای تیبل ماست که باید جور شود. در مایگریشن چی می باشه؟ structure and schema of the table that is to be created. حالا این را ما التر میکنیم. فرضاً ما میگم که let me copy this and paste it here. یک ID table کالم بیازو هم باشه. بعد از ID کالم فرضاً نظر به فارمی که ما جور کردیم به فارم یک کالم برای تایتل یک کالم برای بادی باشه. درست است. دیتا تایپ کالم تایتل ما string تایپ باشه و نام کالم ما میگم که این باید باشه فرضاً let me make it like to do title. صحیح شد. دیگهش یک بادی باشه. ایرم ما string گرفتم میتونیم بٹ امکان داره بادی تکستوریاس یک نفر زیاد انتر کنه. تایپش ما میدیم تکست میگیرم. میدیم تکست یعنی زیاد تکست میتونه بگیره و نام کالم ما فرضاً میگم to do body باشه. درست است. stamp created at and updated at خودش جور میکنه. دیگه کدام چیز نیست. نام تیبل ما که جور میشه او to do's است. قسم گفتم می بای دیفالت پلورال یا مدل میگیره. مدل to do گرفته بودیم می to do's شد. میره سیو میکنیم و اگه میخوایم این تیبل آره جور شوه این مایگریشن رن شوه دینا have to migrate باید کنم. اینجا در پروژکت خود آمده ما کماند نوشته میکنم php artisan migrate hit enter migration انجام شد. حالا اگر شما بیاید در php myadmin اینجا نیست need to do's table ایرا ریفرش کنین you have a to do's table. درست است. اون مایگریشن که رن میشه اوجا سکیمای تیبل خود داریم. سکیمای تیبل خود که مایگریت کنیم مطلب امورا کرییت کو بریم او کویری را جور میکنه. او کویری کرییتیبل که رن شد در دیتابیس تیبل کرییت میشه. حالا بیاین امو استراکچری که جور کردیم امو استراکچری داره. ببینین آیدی داره to do title varchar to do body medium text created at and updated at او تایم استمپ یه را برای ما جور میکنه. that's it. این کار پیش هم کردیم تا حال کار نو نیست. درست است. حالا چی میخوایم کنیم؟ میخوایم که از این فارم خود اینجا ما یک چیز انتر کنم این دیتا ما بیایا با دیتابیس ما به تیبل. درست است. این کار کی میکنه؟ اول این کار اگر ما در اوتلیست خود بیایم ما وقتی که بخوایم که دیتا خود ذخیره کنیم از استور متد خود استفاده میکنیم در کنترلر. اینجا در کنترلر ریسورس کنترلر already برای ما یک استور متد جور شده است. این متد ماست. برای این متد یک فارم سابمیت میشه. او فارم که سابمیت میشه در ریکوست در پارامترش روان میشه. از اونجا ما دیتایش گرفته یا استور کرده میتونیم. that's it. یعنی ما فقط چی باید کنیم؟ ما فقط باید با to do URL یک پوست ریکوست روان کنیم. اگر با to do URL ما get request روان میکردیم
ما را به اندکس می برد او یک ویو ریترن میکرد. اگر با می تو دو یو آر ال ما پست ریکوست روان میکنم باز ما را کجا میبره؟ به استور و در استور ما دیتایش گرفته ذخیره میکنم. یعنی که برای استور متد ما باید ریکوست از کجا روان کنم؟ از این بٹن. ایرا که من میدانم ای باید اکشن بالای چی بگیره؟ بالای استور. و اکشن بالای استور چی میگیره؟ که پست متد باشه و ما روان کنیم به تو دو. او را ما چطور میگیریم؟ با می فرم میایم یکی است the index.blade.php است، نشته index the create است. صحیح است؟ اینجا ما این فرم خود داریم. اینجا این سابمیت بٹن است. مطلب وقتی که سابمیت ما کلیک میکنیم این اکشن میگیره بالای فرم تگ. اور در فرم تگ ما برش میگم که متد چی باشه؟ پست. و اکشن بالای چی بگیری؟ تو دو. برای تو دو ریکوست میکنیم اگم پست این خود به خود دستور میره. فرضاً یک ترای میکنیم که میره یا نمیره. پیش از او ما برای کالمای خود تکست فیلدهای خود نام میتونم توسط نامش باز اکسس میکنیم. نه برای تو دو تایتل ما یک نام میتونم فرضاً میگم نام txt تو دو تایتل. صحیح شد؟ این یاد داشته باشین. برای بادیش هم ما یک نام میتونم فرضاً میگم نام to do txt to do body. Save and now let me try it. فرضاً این را ما ریفرش میکنم و سری سابمیت آلی ما کلیک میکنم. چی میگه؟ method not allowed http extension. راوت درست نگرفتیم. let me take it like this. به خاطر که شما ببینید کجا رفت؟ در تو دو باز در تو دو رفت. من نمیخوایم اونجا برم. اول بکسلش دادم مطلب در روت بعد از روت در تو دو برو. صحیح است؟ now give it a refresh. still save نشده است. آلی آمد اینجا. آلی چی میگم؟ سی صارف او ایرر خلاص شد مطلب رفت. اینجا در لاراول یک چیز ما داریم با نام سی صارف فیلد. سی صارف مخفف یک چیز است ولی فکر در ذهنم نیست. منتها برای چی استفاده میشه؟ وقتی که در لاراول ما یک فرم سابمیت میکنیم به خاطر سکیوریتیش که یک فرم از جای دیگه سابمیت نشه یا کس هک نکنه یا دیتا گم نشه، دیتا را کس دوزی نکنه، در هر فرم یک سری صارف فیلد از حتما میخواد. سی صارف فیلد یک هیدن فیلد می باشه که از خود یک توکن جنریت میکنه. لاراول توکن باز مچ میکنه که درست سابمیت شده است یا نشده است. به خاطر از این حالی ما مجبور هستیم که یک هیدن فیلد جور کنیم. هیدن فیلد سی اس آر اف. نورمال هیدن فیلد در HTML خواندین؟ خیر است. از توسط بلید اگه جور میکنیم این بلید سنتکس ماسنه باز ما اینجا نوشته میکنیم CSRF underscore field. این فانکشن CSRF فیلد جور میکنه. این را سیو کنین. آل شما بیاین پس از سر ریفرش کنین سابمیت کنین. فرم ما سابمیت شد. با کجا؟ با مو استور فانکشن. استور خالی است از این خاطر چیز نگو. CSRF ببینین چطور شد. بیاین سریزی پیج در سورس کودش برین. این فرم ماست نه، این تایتل ماست و این تکستوریای ماست. مگه میره میبینین input type hidden token و value token yes. این سری صارف فیلد ای کریت کرد. حالا لاراول که در فرم سری صارف فیلد نباشه او فرم سابمیت نمیکنه به خاطر سکیوریتی. فقط برزی. حالا گپ دیگه است او را بانین که ما چی کردم؟ ما گفتم سرزی که تو سابمیت میکنی سابمیت بٹن را کلیک میکنی. اکشن بالای چی بگیره؟ بکسلش تو دو و متدش پست باشه. اینجا شما ببینین متدش که پست بود و با تو دو ریکوست روان میکردیم ما را کجا میبرد؟ در تو دو کنترلر در استور متد. حالا شما بیاین در تو دو کنترلر در استور متد ببینین آیا واقعا میجه است یا نیست. فرضاً من اینجا ریترن میکنم this is not a request, this is return. فرضاً من میگم که store method save refresh submit با موجا رفت. اوجا میایه مگم خالی نمیایه. ما پوستش کردیم با اوجا پوستش کردیم ایرم با خود میبره دیتا ایزی فیلد داره در کجا؟ در این ریکوستش. آری از ریکوست من میتونم دیتایشم بگیرم. فرضاً ما اگه ریترن کنم دلار آف ریکوست را شما ببینید دلار آف ریکوست و از اینجا ما بیایم یا فرضاً یک چیز نوشته میکنم some title and some body
वालेकुम सर जी ता बेबल क्लास की नहीं की करना सर जी ना की ना मतलब क्लास नीम के पादी की बस लस दقيقة او لس دقیقه آره اصلی چکر میرین کی به حالا ببینیم فرضاً من سری سابمیت کلیک میکنم چی را ریترن کردیم ریکوست کل فرم به این شکل اونجا سابمیت میکنه تا ریکوست حالا من میتونم از ریکوست دیتای خود بگیرم نامی کالم اولی ما چی بود تکس فیلد ما تکستی تو دو تایتل میگم از این ریکوست فقط ویلیو فیلد بریم بده حالا شما بیاین بک سابمیت سم تایتل بادیش میگیرن با می ترتیب بادیش هم ریترن کنین حالا ما یارا ریترن نمیکنیم ما چی میگم که فرم سابمیت کردم دیتایش دی ریکوست آمد فرم سابمیت شد دی ریکوست وریبل ما چیزا رو دارم در دیتابیس روانش کنیم و در دیتابیس که روان میکردیم تنکر براتان گفته بودم نه اگزکت امو را ایجال کار میکنیم خب حالا ببینیم حالا ما تیبل تو دوز که جور کردیم او را مپ کردیم با یک مدل تو دو و لاراول الکوینت متدش که است ما کویری میری چیزا نوشته نمیکنیم فقط از مدل استفاده کرده مدل کویری را جور کرده اوجا برای ما انسرت میکنه ما باید اون مدل استفاده کنیم ابجکتیو مدل را جور کنیم قسمی که در تکر جور میکنم حالا ابجکتش که ما جور میکنم باید برای کنترلر پیج خود مدل خود معرفی کنم then I have to say that I want to use a model نام مدل چی است to do این to do مدل ما میخوایم استفاده کنیم در کجا است اینجاست to do مگر این مدل در کدام فولدر است the app است because I have to give it a reference که the app رفته to do را access کن حالی در این پیج میتونم از اون to do class استفاده کنم مطلب اون مدل است یک نورمال کلاس است حالی ما در store متد خود آمده یک آبجکتش جور میکنم فرضاً ما میگم که to do is equal to new to do یک انستنس شد نه انستنس کلاس نیو to do مطلب یک آبجکت کلاس جور کردم حالی انستنس کلاس با تیبل مپ شده است مطلب چیزی که در تیبل است ای است هر کالمش فرضاً من میگم که دلار آف to do یک کالم است در اینجا در تیبل to do title با مو سیم ما میتونم to do title ولیو از کجا بیاید در ریکوست است نه پیش که ما دیسپلی کردم در دلار آف ریکوست از اون تکس فیلد بگیره نام تکس فیلد چی بود txt to do title that's it value دیگه شمیتن write the same thing ام دفعه برای ما میگم که د امو انستنس است نه to do dash to do body رفته چی را بگیره txt to do body مطلب از اون txt را ولیو بگیره به این بده id auto generated است timestamp از سیستم میگیره that's it حالی اینستنس ولیو را ما برای اینستنس دادم اینستنس را سیو میکنم با دیتابیس so I have to say to do and save همین کار را در تنکر نکرده بودیم درست است حالی ببینیم اگر درست نوشته کرده باشیم این گپ شرط است ما میایم با پراجکت خود بک ریفرش اینجا فرضاً ما میگم که فرضاً add to do title and somebody of the said to do صحیح شد یک چیز نوشته کردم to do این را که من سابمیت میکنم در او ستور متد رفت او کار انجام شد ایرر ندادنه اگر من بیایم میره ریفرش کنم این ریکارد تان آمد a to do title some to do body این را ما چی میگیم eloquent method of doing things مطلب query builder هستی این already inserted to چیزا را خودش بیلد میکنه توسط این مدل حالا میگم که این پیج نبانه پس مرا ببره در امو هوم پیج با کجا با مو هوم پیج جایی که لیست تو دو است او را مرا ببره باز ما چی میکنم این کار که انجام شد ما ریترن میکنم میرا ریترن و یک نورمال ویو ریترن نمیکنم یک راوتر ریدایرکت میکنم so I have to say return redirect و کجا میخوایم میرا ریدایرکت کنم backslash to do مطلب امو هوم پیجش backslash to do یعنی که او را ریفر میکنه به این متد این متد to do اتلتکس برش ریترن میکنه حالا شما بیاین پس از سر
باز یو ویو ریترن میکنه. درست است، مشکل نیست. ریدایرکت ویو که مطلب ریترن میکنه ای از این متد ویو ریترن میکنه. ریدایرکت مطلبی که ما رو به اون راوت ریدایرکت میکنه. اون راوت آلردی ما در کنترلر منیج کردیم، او باز به اون متد خودش روان میکنه. دو اون متدش ما ویو ریترن کردیم. حالا فهمیدی؟ فرضاً اینجا من نوشته میکنم سپوز go to lab، یک to do است. go to lab on next Tuesday. Submit. ریدایرکت کرد پس ما را به اندکس پیج. صحیح شد. اوجا به او استور رفت، استور دات اینستنس کرییت کرد، دیتا را ذخیره کرد، ریدایرکت کرد پس ما را به این پیج. حالا شما این را براوز کنین، این دیتا تا اینجا آمد. حالا میگم به این پیج که میآید، این پیج دیتا را از دیتابیس گرفته برای ما نشان بده. درست است؟ این پیج از کجا میآید؟ این راوت که ما اکسس میکنیم این پیج از اون میآید. بکسلش تو دو. و این راوت که ما اکسس میکنیم این ما رو روان میکنه با یک کنترلر، تو دو کنترلر و در اوجا با اندکس. بعد از اون پیج ریترن میکنه. من میگم این کنترلر این متد پیج که ریترن میکنه خالی پیج ریترن نکنه. دیتا را از دیتابیس گرفته با دیتا را ریترن کنه. کمپکت، ویت، اره او گپایتان است که با یک پیج دیتا رو روان میکنیم. حالا میگم که اینجا پیش از این که ریترن کنه پیج اول دیتا را از دیتابیس بگیره. دیتا را که ما از دیتابیس میگیریم، فرضاً من یک وریبل میندازم تو دوز مساوی میشه. نام مادر ما چی است؟ تو دو. اینجا یک متد است. ما در تنکری متد کال کرده بودیم. چی بود؟ all. It means select static from to do's. That's it. all کل ریکارد را سلکت کو. این مدل ایکویر را جور میکنه و با این وریبل کل ریکارد را دیجا ذخیره میکنه. حالا میگم که وقتی که به این پیج میری این دیتا را با خود ببر. For that we used compact. و نام وریبلی که میخوایم روان کنیم چی است؟ to do's. دلار نه، فقط بدون دلار. حالا در این پیج در پیج index.blade.php که میاییم index.blade.php به این پیج ای با خود امو وریبل هم میاره. از او وریبل ما دیتا را کشیده تا بین الای خود نشان میدیم. درسته این متنی که already است را پس میکنیم و اینجا او را نشان میدم. او را ما باید بگیرم نه و چون که او ملتیپل ریکارد هستن یک ارے آف ریکارد است توسط یک لوپ میتونم یک ریکاردش بگیرم. So for that I'll use a for each loop at the rate for each. نامی وریبل ما چی بود؟ $of to do's از $of to do. صحیح شد؟ این for each ما کجا بسته میکنم؟ بعد از الای خود. به خاطر که همی هر لیست ایتم هم میخوایم برای هر ریکارد بار بار تکرار شود. Then I'll save it as end for each. و چی را نشان میخوایم بتم؟ ای for each یک ریکارد گرفته دی to do میندازنی. از to do's اره یک ریکارد گرفته دی میندازه. اینجا موضوع نشانش میتم. فرضاً میگم $of to do and I'll make it like میخوایم دیسپلی کنم. به خاطر دیسپلی the blade ای میگیریم $of to do. حالا نام کالم ما چی بود؟ to do title. Let me make sure to do title. صحیح شد؟ این را سیو میکنیم و از اینجا آمده این پیج خود ریفرش میکنیم. دو تا تو دو جا انداختیم، دو تا تو دو هستن. فرضاً میگم create to do، اینجا ما میگم که work on project. صحیح شد؟ This is to work on some blah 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 and enter. میاد پس به پیج ریدایرکت میشه. به پیج که هر وقت میاد از دیتابیس ریکارد را گرفته میاد. تاریخش اینجا 14 فیکس میاد به خاطر از اینکه اینجا 14 است فیکس استاتیک. ما میگم کی فیکس نه این هم تاریخی از دیتابیس بگیره. این کل ریکارد از دیتابیس روان میکنه. ما قسمی که تایتلش نشان میدم، اما قسم ما میگم که کالم دیگهش تاریخ که داره. کدام کالم تاریخ داره؟ created at ایرا نوشته میکنم که از to do created underscore at گرفته بریم نشان بدیم. ریفرشت هر یک با تاریخش. شد با تاریخ و تایم and date که این ذخیره شده است. ولی او قسم اگر میخواین بیارین یک سکند، یک روز، دو روز بعد. That is called the carbon copy of a date. کاربن کاپیش میکشید. به خاطر کاربن کاپی کشیدن مطلب شما تاریخی که دیتابیس است و فعلا تاریخی که از فرقش باید بکشین
که چقدر وقت میشه در سکند و در ساعت و دقیقه حساب کنین و بگین. بریزی تیار فانکشن ها هستن چند تایش. یکیش که من اینجا براتون میگم این چی میکنه؟ to do created at یک تاریخ از دیتابیس میگیرنی. اگر با current time فرقش میخواین بکشین then you can say there is a method یک متد سرش کال کنین def Ali for humans. نمیفهم سپلش درست است یا غلط ولی چک میکنم. Save it and refresh it. صحیح. def for humans مطلب difference for humans. بین دو تاریخ difference کشیده بریم بگو. این میگه که 1 منت پیش بود و 4 منت و 6 منت پیش. نوا که جور میکنین a to do newly created and this is somebody. 1 سکند پیش. Got it? یک قسم ما میتونیم مطلب ریسورس کنترلر است راوت already manage است از پیج ریکوست کنین او را شما را به مو متد مشخص میبره با متد مشخص مدل تیار دارین امو eloquent متد شاید بگیرید show all select این چیزا را بگیرید it works problem update and delete اردویش search شونده میشه کل کارا میشن سیم کار است فقط ریدایرکت کنین به خاطر اپدیت شما باید کجا برین here if you want to where is it here edit با edit یا با update را رفر کنین اگر میخواین با update برین شما باید چی کنین to do slash یک ID را اکسس کنین و اوجا request تان put یا get باشه ولی دی URL ID را که روان میکنین این را چطور میکنیم یک قسمی میکنیم خب اول ما براتون اینجا static میکنم بعدا از فارم روان میکنیم این بند شد چرا آره کار کرد فرضاً اگر من اینجا نوشته کنم slash 2 این راوت منیج است نی رفت یک جای slash 2 یعنی چی؟ یعنی که من to do را اکسس کردم backslash در قوسا باز to do است مطلب این ID یک to do است من میکسم کار کردم to do slash یک ID دادم تو این بچند جای میتونه بره این هم همی قسم است این هم همی قسم است این هم همی قسم است مگم من کدام طریقه را استفاده کردم get request کردم delete request کردم یا put request کردم یا get request کردم کدامش هم کردم get request کردم نه به خاطر که the URL رفته من ID را انداختم این ID از کدام فارم پست نشده است از کدام فارم delete request نشده است put request نشده است head request نشده است بازیر ما را به کجا میبره ما را میاره به اینجا get request کردیم to do slash چی را دادیم یک ID را دادیم ID را که دادیم ما را در to do.show میبره و در کجاست در to do controller show method ولی to do controller show method ما خالی است خالی برای ما میگه اگر شما بیاین در to do controller و در method show where is it show او ID دایی میآید the URL که ما میدیم و اینجا ما اکسس کرده میتونیم فرضاً اگر ما بگویم که return show called now try it فرضاً اینجا ما میگم هر جایی که هستین این URL که مچ میشه to do slash یک ID میگه show called and here you can access the ID as URL فرضاً concatenate میکنم $of ID را که مو ID که روان کردیم گرفته است یا نگرفته است refresh it show called 3 از URL value اتاق کردیم ما چی میکردیم $_get and where نام URL و چیزا را میدادیم now this is an easy حالا شما اینجا میتونین فرضاً این شو متد معمولاً به خاطر که سرچ و فایند کردن کار میشه ریکارد امی آیدی که روان کردیم رو پیدا میکنیم بعداً اپدیت میکنیم این کار است یک آیدی را بگیریم فرضاً ما چی میکنم مدل دارم مدل ما چی است to do حالا چی را میکنم پیش آل کردم مطلب select static from کلش حالا اگر ما کنم که find چی را میخوایم پیدا کنیم $of ID از نفری که آیدیشی است و این را یک جای ذخیره کو فرضاً بریم یا ما فرضاً دایرکتلی را ریترن میکنم تا که شما اوجا شد save it and now get back فرضاً ما اینجا برش میتونم ای آیدی یک است ای دو است ای سه است ما اینجا برشی چی میتونم اینجا ما برشی میتونم slash 3 ببینن
از دیتابیس امو ریکارد سه را پیدا کرده، آیدیش سه، تایتلش، ورک آن پروژکت، بادیش ای است، کرییتد تاریخش ای است، اپدیتد تاریخش ای است. در جیسن فرمت برای ما روان میکنه. حالا از این من میتونم قسمی که پیش گرفتم آیدیش هم بکشم، او هم بکشم، اپدیت کنم، پس سیو کنم. دیلیت میکنین، دیلیت کنین. up to you. درست است؟ آیدیا گرفتین؟ دیلیت این اپدیت از کلاس بادی با بارتان میکنم که باز است اجازه نزنه.